حالتون چطوره؟ امروز میخوام شما رو با خودم ببرم به CNE یا Canadian National Exhibition یا همون نمایشگاه ملی کانادا هست که هر سال در 18 روز منتهی به روز کارگر یا لیبر دی برگزار میشه که عموما میشه اواسط آگوست تا اوایل سپتامبر. این نمایشگاه از سال 1879 شروع به کار کرده، یعنی الان تقریبا 139 سال سابقه داره و یکی از قدیمی ترین ایونت های تورنتو یا حتی میتونم بگم قدیمی ترین ایونت های کانادا هست. این نمایشگاه بزرگترین در نوع خودش در کانادا هست و چهارمین نمایشگاه بزرگ آمریکای شمالی. هر سالش حدود 1.5 میلیون نفر از این نمایشگاه بازدید می‌کنن. امسال هم من به همراه آراد میخوایم با هم دیگه بریم و از این نمایشگاه لذت ببریم و تصمیم گرفتم که شما رو هم با خودم ببرم. پس با من همراه باشید و از این نمایشگاه با هم لذت ببریم. خب اگر خواستین CNE بیاین اینو باید بدونین که بلیط‌های CNE دو مدل هست. یه مدل بلیط جنرال ادمیشن داره که $15 برای هر نفر و شما با اون بلیط فقط میتونید وارد محوطه CNE بشید و از رایت ها نمیتونید استفاده کنید. البته شوها و نمایش‌هایی هم که اینجا هست رو میتونید استفاده بکنید ولی سوار این اسباب بازی ها نمیتونید بشید. اگر بخواید سوار اسباب بازی بشید دو مدل هست، یا میتونید از اول بلیط آنلیمیتد بگیرید که همه چیزها رو شامل میشه و به صورت نامحدود در طول روز میتونید از همه رایت ها استفاده بکنید که قیمتش تقریبا $50 و اگر بخواید بلیط جدا تهیه بکنید براتون گرونتر در میاد. یعنی شما برای هر بلیط اینجا باید $1.25 پول بدید. هر اسباب بازی اینجایی رو هم که بخواید سوار بشید حداقل باید 3 تا یا 4 تا تیکت بدید که خب اینجوری اگه حساب بکنید براتون خیلی گرونتر میاد. واقعا میتونم بگم که خیلی من چیزی دیگه نمیتونم بگم الان. خب اینجا داخل غرفه‌های CNE هستیم. اینجا از کشورهای مختلف آثار و صنایع دستشون هست، چیزهای مختلف، محصولات مختلفشون هست برای فروش و برای نمایش. چند تا غرفه ایرانی هم هست که خالی از لطف ندیدم در دیگه بریم غرفه‌ها رو ببینیم. یکیش مال انجمن خوشنویسان ایرانه و بقیه هم غرفه‌هایی هستن که صنایع دستی ایران رو می‌فروشن. ما هم بریم ایران بندازیم.
دوستان الان ساعت 8 شب، ما تقریبا از 11 صبح اینجا هستیم و خیلی خسته شدم. ما که امروز خیلی بهمون خوش گذشت و خیلی لذت بردیم. امیدوارم که شما هم از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. اگر اینطوره لطفاً من رو از لایک ها و کامنت های خوبتون می‌رسید نگذارید و ویدیو رو با دوستانتون شیر کنید که اونها هم ببینن و لذت ببرن. در ضمن همونطور که میدونید من رو میتونید در شبکه‌های اجتماعی مختلف شامل فیسبوک، توییتر، یوتیوب، آپارات و تلگرام و همینطور اینستاگرام فالو بکنید. آدرس همه رو براتون پایین صفحه میذارم. ممنونم از اینکه با من همراه بودید. شب و روزگار بر شما خوش. بدرود.